الهی خواهم تو را از من بگیرم، الهی خواهم تو را بکشم، زد تو صورت حروف، الهی خواهم تو را از من بگیرم، الهی خواهم تو را بکشم، زد تو صورت حروف، الهی خواهم تو را از من بگیرم، الهی خواهم تو را بکشم، زد تو صورت حروف، الهی خواهم تو را از من بگیرم، الهی خواهم تو را بکشم، زد تو صورت حروف، الهی خواهم تو را از من بگیرم، الهی خواهم تو را بکشم، زد تو صورت حروف، الهی خواهم تو را از من بگیرم، الهی خواهم تو را بکشم، زد تو صورت حروف، الهی خواهم تو را از من بگیرم، الهی خواهم تو را بکشم، زد تو صورت